شیرینی ترکی فوق‌العاده راحت و خوشمزه این روزا حسابی ترند شده و پرطرفداره. سلام به خوشمزه پزای کانال با آشپزخانه کیمیا، خیلی خوش اومدین. با یه شیرینی فوق‌العاده راحت و اما خوشمزه و بی‌نظیر در خدمتتون هستم. بریم که با هم درستش کنیم. در ابتدا یک عدد زرده تخم مرغ رو به همراه 30 گرم خامه صبحانه و نوک قاشق چایخوری وانیل با هم مخلوط میکنیم طوری که به صورت یک دست با هم ترکیب بشن. اگر خامه صبحانه نداشتید میتونید از ماست یونانی هم استفاده کنید. 125 گرم آرد رو با نصف قاشق چایخوری بیکینگ پودر، نوک قاشق چایخوری نمک و حدود 60 گرم کره همدمای محیط داخل ظرف با هم مخلوط میکنیم و با سر انگشت کامل آرد و کره رو با هم ورز میدیم تا به صورت خرده نون در بیاد و بعد هم ترکیب زرده تخم مرغ و خاممون رو اضافه میکنیم و خمیر رو جمع میکنیم. این خمیر نیازی به ورز دادن نداره، همین اندازه که جمع بشه کافیه. در نهایت باید خمیری داشته باشیم که خیلی لطیف هست و اصلا آرد زیادی به خمیر نزنید. خمیر باید چسبنده نباشه و سفت هم نباشه. ببینید یه همچین خمیری رو ما نیاز داریم. حالا میریم مواد میانی این شیرینی رو آماده کنیم. یک عدد سفیده تخم مرغ رو با 50 گرم پودر شکر باید مخلوط کنیم. من اول یه مقدار سفیده تخم مرغ رو با دور تند همزن میزنم. به هیچ عنوان پره های همزن، چرب، خیس و همینطور ظرفی که داخلش سفیده رو هم میزنید نباید چرب و خیس باشه وگرنه سفیده هاتون پف نمیکنه. با دور تند همزن اول 1-2 دقیقه هم میزنیم. یکم که پف کرد 50 گرم شکر رو اضافه میکنیم و به هم زدن ادامه میدیم. خوب هم میزنیم تا سفیده هامون کامل سفت بشه و طوری که از ظرفمون بر نگرده. باید سفیده ها به حالت خامه در بیاد. ببینید در نهایت یه همچین سفیده ای رو ما نیاز داریم. دوستان همراه با شکر، نوک قاشق چایخوری وانیل هم به سفیده ها اضافه کنید که من فراموش کردم در ابتدا به شما بگم. بعد از اون که سفیده ها رو فرم دادید خمیرمون رو به 10 قسمت تقسیم میکنیم. من 10 تا توپک 23 گرمی داشتم، یعنی وزن خمیرم 230 گرم بود که به 10 قسمت تقسیم کردم. هر قسمت 23 گرم بود. اگر دوست داشتید که شیرینی بیشتری داشته باشید میتونید موادتون رو 2 برابر کنید. بین 2 تا کاغذ روغنی من این توپک ها رو قرار میدم و کاملا صاف میکنم به طوری که یه حالت دایره‌ای شکل ایجاد بشه. ضخامت خمیر حدود 1-2 میلی باشه کافیه. خیلی ضخیم نباید بگیریدش. بعد از اینکه خمیر رو باز کردید سفیده‌های تخم مرغ رو به یک طرف خمیر پایپ میکنید به این شکل. از 2 طرفش باید به لبه های خمیر نزدیک نشده باشه و لایه بالایی رو روی لایه پایینی لبه های خمیر رو به هم میچسبونیم. خوب فیکس کنید و بعد با یک خلال چوبی وسط شیرینیتون رو به این شکل گود کنید. اما مواظب باشید که خمیرتون رو پاره نکنه. در حدی که بهش شکل بده کافیه. بعد از روی کاغذ روغنی جداش کنید، لبه های کار رو به هم بچسبونید و بعد بذارید داخل سینی فری که کاغذ روغنی پهن کردید. نیازی نیست که سینیتون رو چرب کنید. فر رو از قبل با دمای 170 درجه خوب گرم کنید. شیرینی ها رو داخل سینی فر که چیدید بذارید داخل فر و به مدت 20 تا 25 دقیقه. یه مقدار که شیرینیاتون رنگ گرفت، زیرش یک کوچولو طلایی شد کافیه. از داخل فر خارج کنید. سرد که شد روی اونها رو پودر قند بپاشید و بعد هم آماده سرو. فوق‌العاده شیرینی راحت و خوشمزه‌ایه و همونطور که گفتم این روزا حسابی ترند شده. امیدوارم که بپزید و از خوردنش لذت ببرید. اگر عاشق این شیرینی های فوری و خوشمزه هستید پیشنهاد میکنم که دیدن این ویدیو رو که اینجا با شما لینکش رو به اشتراک گذاشتم از دست ندید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.